آواز کورگه زرگتون اسم سوگنگ بمیدو خیلی خوش اومدید. امروز اومدیم با هم دیگه توییتایی که شما زدین رو بخونیم. اوف قبل از هر چیزی مرچ جدید بها برای خودمه. ادامه داره. صبر کن مرچ جدید بها از همین الان لایوه. مرچ جدید بها همین الان در دسترسه. میتونید از پیج زیر خریداری بکنید که داخل دیسکریپشن براتون میذارم. بها.ویر اینجا میاد. دمتون گرم. مرسی که حمایت کردید مرچ بها رو. تا الان چند تا کالکشن دادیم؟ 4 تا؟ نه 3 تا؟ 2 تا تا الان دادیم. این سوم میشه. دمتون گرم واقعا مرسی. دیشب بود یه دونه توییت زدم واسهتون خواستم که خرافات عجیب غریبی که وجود داره رو برام بنویسید و امروز قراره اونا رو با هم دیگه بخونیم. اینم جا پش است. کشتمون رفتیم فیلم برداری کنیم. ببین دستای منو. بچه‌ها که دیگه پا و همه جا رو قشنگ نیست زده بود. بریم ویدیو رو شروع کنیم. آتیش این که روی بالش راه بری شب خواب بد میبینی. ما که بچگی رو بالشمون تکا غلط میزدیم چی یادتونه؟ انصافا با رخت خوابا چقدر بازی میکردیم. یادش بخیر. اگه تو هم بچگی با رخت خواب بازی میکردی این ویدیو رو لایک کن. به خدا به الگوریتم خیلی کمک میکنه. موقع ریختن آبجوش روی زمین حتما بسم الله بگو، چون بچه جنها از بسم الله میترسن و فرار میکنن. البته خودم هم نمیدونم خرافات یا واقعیه. منم شنیدم اینو خیلی میگن. به نظرم حالا نمیخوام ویدیو رو ترسناک کنم ولی اتفاق افتاده بود برای بچه‌ها که باید بسم الله بگین وگرنه واقعا اذیت میشین. حالا بعضی اعتقاد دارم، از اعتقاد ندارم. ما کاری نداریم. دو طرف مداد رو بتراشی بابات زن دوم میگیره. خاک دوست دارم کنه. مامانت هم طلاق میگیره ازش. این چه حرفیه؟ چه ربطی داره خدایا؟ اگه اون برش پاکن باشه چی؟ ازدواجشون موفقه دیگه. بابات زن دوم نمیگیره. اوف. اگه با رد کنی یکی نباید اون کار رو انجام بشه. یکی نباید اون کار انجام بشه. اگه دوباره رد کنی حتما باید انجام بشه اون کار. و یا ناخون پرت کنی خونه بی برکت میشه. آره این آخری رو من خیلی شنیده بودم. اولی که میگن صبر اومد اون به کنار، ولی این که میگن ناخون نکنید یعنی ناخون بکنی بندازی این خونه بی برکت میشه، این منم خیلی شنیده بودم. من بچه بودم اصلا مریض بودم، انقدر ناخون میخوردم و بهم میگفتن که این کار نکن. از اونجا بود اینجا بودم که وقتی یکی از موجه ها رو روی صورتم میافتاد میگفتن آرزو کن. اگه که سمت درست رو میگفتن بهم میگفتن که برآورده میشه آرزوت. اوف. آره سب کن موجه رو چشیده. کدومه؟ آرزو کن رو کدومه؟ خیلی کار میکردیم. پناه بر گاد. اگه پوست پیاز بیفته رو زمین دعوا میشه. مگه قیچی نبود میگفتن اگه باز بسته کنی اینجوری دعوا میشه؟ من یه چیزم جدیدا شنیدم. یعنی اگه ناخوناتو به هم دیگه بزنی، یعنی اینجوری ناخوناتو به هم بزنی، دو نفر وقتی دارن دعوا میکنن دعواشون جدی‌تر میشه، بیشتر میشه، خشن‌تر میشه. آتیش خشنم که ما دوست. یا اگه کتابو باز بذاری شیطون میخونه و دیگه درس رو نمیتونی یاد بگیری. What؟ لازم محسوس زبان خوندن دارم. اصلا چه ربطی داره؟ اگه کف دستتون میخواره بمالیدش به شکمتون، پولدار میشین. اسم بانکی چی بر من نیومده. سلام چطوری؟ خوبی قربونت؟ اگه توی کفش مهمون نمک بریزی زودتر میرن. اینم خیلی شنیدم. اگه آدمسو قورت بدی تو دلمون درخت سبز. نه این که دیگه اصلا مال چی یعنی دوران کودکیه و اونو ول کن. اصلا احمقانیت و جاهلیت دوران کودکیه. ولی این خرافات اولیو من اینم شنیدم. اگه هم میگن 7 تا سنگ پشت سر طرف بندازی دیگه بر نمیگرده. اینم من شنیدم. امتحان نکردم واقعا ولی میگن خیلی جوابه. خیلی باید امتحان کنیم. ما کسی خونه من نمیاد. اگه تو فالکچای ته فنجون باشه یعنی داره واسهتون مهمون میاد. میگفتن اگه فنجونای قهوه یا همون چایی هم بازم پشت سر هم چیده میشن، روی یه ردیف چیده میشن، اونم با یعنی قراره مهمون براتون بیاد. کلا روی حول محور مهمون و اینا فقط تاب میخوردن. اگه اینجوری بشه یعنی یکی داره پشت سر تو مهمونی صحبت میکنه. اگه دستتو بکنی تو نافت یعنی قراره برات مهمون بیاد. اگه دستتو از نافت در بیاری یعنی مهمون قراره خونتون بره. چی میگی؟ وقتی یه چیزی گم میشه اگه روسری یا پارچه رو گره بزنی پیدا میشه. اینو تا حالا نشنیده بودم. امتحان کنید. میشه من یه چیزی گره بزنم من یه 2 میلیاردی گم میشم. یکی دیدی مشکل داره دستتو گاز بگیری نصیبت نمیشه.
این مشکل آدم پولدارا چیه؟ بیماری چی میگیرن؟ نقرس اینا میگیرن واسه گوشت مرغ میخورن. میشه ما هم گاز بگیریم؟ یعنی نه دیگه نصیبم نمیشه. اوکی اینم عجیب، اینو تا نشیده بودم. دیدم ملت اینجوری میکنن گاز میگیرن ولی I don't know. رو آتیش آب بریزی جنها میان اذیتت میکنن. تا حالا با شغل شریف آتش نشانی خب من الان چیکار کنم؟ الان آتیش خاموش کنم نکنیم؟ اگه خاموش کنی الان من نمیکنم، تو بکن. داداش شغله بز آتیش گرفت سوخت. نه من نمیکنم، اذیتم میکنم. نه موقع اذان مغرب خواب باشی شگون نداره. آره اینم خیلی میگن، و سر این داستان مامان بزرگم کل بچهای فامیلی که خواب بودن و به زور سر اون تایم بیدار میکرد رفتن رو اعصاب ما. آره منم خیلی شنیدم اینو خیلی شنیدم، خیلی‌ها هم بهش اعتقاد دارن ولی امتحان نکردم نمیدونم. I don't know. سر فلاسک اگه من همیشه میگم فلاکس، سر فلاسک اگه روبروت باشه دعوا میشه. خالم خیلی اعتقاد داره همیشه هم دعواش میشد با شوهرش. البته دیوونه بودن شوهرش هم بی تقصیر نیست. اینو اصلا نشنیدم، این بار اول بود. شما شنیدید؟ تو کامنت برام بنویسید. اگه هم چیزایی در مد نظرتونه حتما تو کامنت بازم برام بنویسید که ببینیم کی به کیه. قبل از که ادامه ویدیو نکنیم من چنل دومم داخل دیسکریپشن هست، لطفا حتما اونجا سابسکرایب کنید. کلی ویدیو خفن با خواهرم درست میکنم داخلش میذارم. داریم میرسیم 50000 تا. با تو یا بی تو؟ آتیش برو فالو کن. دمت گرم. وقتی میری بیرون سر راهت گربه یعنی قراره یه اتفاق بدی برات بیفته. چه ربطی داره؟ میگن گربه سیاه دم صبح اگه ببینی اتفاق بدی برات میفته. چه دنیایی داریم انصافا. گربه دیدی؟ وای اگه رو بالش را بری شب، وای اگه دستت خارید خب پشه زده. وای سوگنگ دستات پشه زده، وای تو پیشونیت پشه زده یعنی قراره وای. اگه فیلمای خاک بر سری ببینی شب عروسی تیراندازی میشه. آره دیگه الان اوکراین سر همچین قضیه جنگل نمیبینی چه بلایی سر اوکراین اومد به خاطر فیلمای خاک چه میگی؟ اگه اینجا بود نصف ایران که الان تیر خورده بودن. فیلم خاک تو سری نگاه نکنید. آفرین. خب خاک بر سری نگاه کن. خوبی. میگن وقتی نوزاد گریه میکنه به در ورودی دمپایی ببندین گریهش بند میاد. اون بچه اسهال داره. الان شکمش کار نمیکنه درد میکنه دل رودش ریخته به هم، با بستن در دمپایی به در ورود چه کمکی میکنه؟ الان کل پزشکی و دل رود اون بچه رو چرا گوز داره؟ تو بزن با شکمش یه آروغ میزنی یا پایین یه بادی میزه تمام شده رفت. زن باردار نباید به ماه نگاه کنه، پوست بچهش ماه گرفته میشه. میگن موقع ماه گرفتگی اگه نگاه کنه به هر جاش دست بزنه مثلا اینطوری کنه یعنی آره ماه گرفتگی اونجا اتفاق میفته. من بودم تتو میزدم برای بچه‌م. آره میگن که اینجوریه ولی نمیدونم چه منطقی پشتشه و واقعا میشه مونم با چه منطقی. جدی برام سرچ کنم. اگه دربارش میدید حتما برام کامنت کنید لطفا. جدا نمیدونم چرا واقعا این اتفاق میفته. اگه رو سنگ قبرا رو بخونی حافظت پاک میشه. الان یکی میره قبرستون چجور مردشو پیدا کنه؟ مسلمون خدا خوش بد بدم. الان چطوری یکی اوکی میگیم طرف قبر مرده‌شو میدونه کجاست. اوکی یکی که میخواد تازه بره چی و پیدا کنه چی؟ میره قبرستون بعد 5 دقیقه. من کجام؟ یه حرفای چیزای عجیب غریب بود انصافا. ولی فکر کنم جدا همه اینا جواب بود و همه اینا میشد. اگه 7 سنگ پشت طرف بندازی دیگه طرف خونت نمیاد. اگه بری قبرستون حافظت پاک میشه. بعد آدما رو میبردن سر قبرستون اینو بخون. آی خدایا. الان اونی که نوشته رو قبرا رو مینویسه حکاکی میکنه کلا آلزایمر داره دیگه عملا. اگه مادر حامله اون چیزی که ویار کرده رو نخوره باستن بچه سیاه میشه. این هم من خیلی شنیدم. آره این هم خیلی شنیدم. اگه ویار کنه نخوره این اتفاق میفته برای بچه‌ش. اینم شنیدم. مرما که بورک چیزمون آتیش. اگه با کسی همزمان کلمه‌ای که گفتی و یه کلمه رو گفتی باید موهاشو بکشی تا شوهرت خوشگل‌تر از اون بشه. حالا کو شوهر؟ اول بذار شوهر کنه اول. یه جوری میگن انگار مثلا شوهر ریخته. من هستم. واو پسرینم از این ویدیو امیدوارم از لذت برده باشید. اسم من سوگنگه. مرسی که ویدیو رو دیدید. این اینستاگرام من، توییتر من، روی صفحه حتما اینجاها رو
فالو کنید، دنبال کنید، قرار دوباره کلی از این ویدیوها با هم دیگه بگیریم. میبینمتون تا بعد. بابا What you mean? Yeah, tell us, bro. I think they got shot, bro. بچه بها